بله آقای شیخ، بارها وسایل به طور کامل حاضر و آماده هستن. تا هفته بعد کامیون میرسه اونجا. بابا من بعداً تماس میگیرم. نمیتونم اینا رو قبول کنم. چرا؟ زهرا بهت گفته؟ بابا من نمیتونم هیچ هدیه‌ای ازتون قبول کنم، چون بین من و مامان سوء تفاهم به وجود میاد. چه سوء تفاهمی؟ من قبلا هم برات هدیه میگرفتم. ناراحتی زهرا رو میتونم درک کنم، اما چرا سوء تفاهم؟ من نمیتونم توضیح بدم، فقط اینا رو پس میدم. بابا مامان هیچ وقت منو از دیدن شما یا هدیه گرفتن از شما من نکرده. پس چرا این کارو میکنی؟ شما فکر کنین مجبورم و باید این کارو بکنم. دلیلشو به پدرت نمیگی؟ ممکنه بابات بتونه تو حل اون مشکل بهت کمک کنه. تا امروز تمام مشکلاتمو مامان حل کرده بابا، و من نمیخوام به اینکه شما مشکلات منو حل کنین عادت کنم، چون امروز هستین ولی فردا نه، و دوباره مجبورم به مامان بگم ببخشید.